تولدمون یه روز جمعه بود که تصمیم گرفتیم صبحمون رو با صبحانه توی طبیعت، اونم توی صحرای قشنگ و با صفای روستامون که کلاً 1-2 دقیقه با خونمون فاصله داره شروع کنیم. بند و بساط صبحانه‌مون رو برداشتیم و پیاده اومدیم سمت این قسمت قشنگ صحرا و یه صبحانه خوشمزه و ساده دور هم نوش جان کردیم. یه خوردم به این توله سگای اطرافمون غذا دادیم و برگشتیم سمت خونه. معین رفت دنبال کاراش و منم سرگرم پختن کیک برای تولد و ناهار شدم. برای ناهارم معین خیلی وقت بود که هوس قرمه سبزی کرده بود. منم برای همین قرمه سبزی درست کردم. ما توی مهمونیامون زیاد سخت نمیگیریم. اکثر اوقاتم یه مدل غذاست. به نظر من فقط همین دوره هم بودناست که مهمه. اگه بخوای سخت بگیری تو این دوره اقتصادی مهمونیا خیلی کمتر میشه. رفت و آمدام خیلی کمتر از اینی هست میشه. پس سعی کنید زیاد سخت نگیرید. اینم از سفره ساده و صمیمی ما بود که کنار این ترشیا و اون کشبرگ دستازمون حسابی بهمون چسبید. بعد ناهارم مامانم اینا یه کار ضروری براشون پیش اومد و مجبور شدن که سریع برن. برای همین کادوی موینو دادن و رفتن سمت خونهشون و این بود جشن تولد ساده و صمیمی ما دور همدیگه که واقعا بهمون خیلی خوش گذشت. امیدوارم این ولاگ رو دوست داشته باشید و ازش حس خوبی گرفته باشید.